سلام دوستان، دازور علی هستم خدمتتون عزیزان من. در این پارت بازم در محیط های باستانی آموزشمون رو شروع میکنیم. امروز دو بحث داریم. کلا یک بحث مناطق جنگلی هم اینطوری که مشاهده میکنید، مثل مناطق شمال کشور یا مناطقی که در زاگرس هستن و پوشش گیاهی زیادی دارن. و همینطوری که شما مشاهده میکنید، ما الان در یک قلعه هستیم بهش میگن قلعه باجگیران که آثاری از تمدن‌های به جای مونده از برجک‌ها، از ساخت و سازها و از مقبره‌های باستانی هستش. دوستان عزیزم، اینجا باید یه مطلب خیلی مهمی یا دوستان من اشاره کنم خدمتتون که عزیزان من، اینایی که میگن طلا یونیزه میشه به شدت در اشتباهند. دوستان من، طلا فلزی هستش که شاید با یک انفجار اتمی بتونه بافتش رو تغییر بده، اونم به صورت خیلی حرفه‌ای و با دانش بالا. اصلا طلا هیچ گونه یونیزه نمیشه، اینا دوستان در جریان باشن. و دلیلی هم که شما به راحتی میتونید با دازینگ طلا بزنید همین هستش که یونیزه نمیشه، برعکس فلزات دیگه که یونیزه میشن، یونهاشون یا اکسیدهاشون باعث دردسر میشه. نه دردسر، حالا قدرت شیء ارزشمند و سالم قشنگ و تر و تمیز مشخص هستش، ولی بعضی از فلزات مثل نقره، اینا که اکسید میشن، حالا با اینکه سرعت دستگاه متفاوت نسبت به اشیاء باستان یا مفرق یا آهن، حالا هر چیزی که مد نظر شما، ما روز فلزات نجیب صحبت میکنیم. ما دو تا فلز گرون قیمت داریم دوستان من که تحت هیچ شرایطی یونیزه نمیشن. یک طلا، دو پلاتین، به خاطر چگالی بالا و بافت خیلی نجیبی که دارن و تحت هیچ شرایطی اکسید نمیشن و تحت هیچ شرایطی هم رنگ عوض نمیکنن دوستان. همینطوری که شما اینجا مشاهده میکنید، پی ساختمون برجک میبینید از دو سمت دوباره پی اینجا شروع شده، سنگ های بسیار تراش خورده. رو به کجا ببینید اصلا چقدر تراز کار کردن در یک راستا. دوستان اگه ببینن لذت میبرن. دوستان عزیز، مناطق جنگلی به قولی فرمولای خاص خودشونو دارن، چون بالاخره یه سری از ریشه گیاه بگیریم تا برگ درخت تا فلزات، هر آن چیزی به جز طلا و پلاتین در چنین مکانهای احتمال اکسید شدن داره و دستگاه شاید این اکسیدها شما رو به طرف خودشون بکشونن. ولی تو اون پارت قبلی که خدمتتون عرض کردم دوستان عزیز، دقت کنید که با توجه به قدرت واکنش آنتن‌ها شما شیء متلاشی شده و اکسید شده را از شیء دست نخورده و بسیار سالم تمیز بدید و به راحتی به اون دست پیدا کنید. دوستان در ادامه با ما باشید، میخوایم اقدام به کار با دازینگ کنیم به صورت عملی. فقط دوستان خواهشی که ازتون دارم، خیلی دقت کنید در مناطق جنگلی، مناطق صحرا، مناطق دشت، اینا راحت شما میتونین اشیاء پیدا کنید، ولی مناطق جنگلی به دلیل اکسید بعضی از حالا هر آن مواد عالی که در نظر بگیرید یا نقره، مفرقی، آهنی، چیزی اکسید شده باشه، به دلیل رطوبت بالا شما باید دقت بیشتری کنید. و خبر خوشم برای محیط جنگلی که خدمتتون عرض کنم این هستش که اگر در چنین مکانهایی به این زیبایی دوست عزیز نگاه کن، لذت ببر از نوع معماری باستان، ببین چقدر تراز کار کردن. خبر خوشم این هستش که عزیزان، چنانچه طلایی در مکانهای جنگلی یافت بشه سهل الوصول و به راحتی، هرچه تمامتر دازور قدرت داره در هر متراژی. شما به عظمت درخت ها نگاه نکنید که درخت ها چقدر فشردن و
چقدر حالا در هم تنیدن، نه، این برای دازینگ مهم نیست. دازینگ تشخیص میده در 500 متری شما، در 200 متری شما یک شیء طلا هست و اونجا راحت بهش دسترسی پیدا میکنید. دوستان، موضوع مهم دیگه عزیزان من، شما وقتی خوراک میدی به دستگاه عزیز دلم، وقتی طلا میدی انتظار که نداری نقره چیز بگیری، آهن بگیری یا نقره بگیری، مگر اینکه شما یه تیکه پلاتین به عنوان خوراک به صورت اشتباه به دستگاه بدی دوست من، و شما روی طلای چیزی قفل کنی که برات سوال بعدم مشخص میشه که نه این طلا سفید یا پلاتین هستش که شما را به اون سمت برده و شما خیال کردید دوستان عزیز این مثلا شما با خوراک نقره تونستین این کار کنید. دوستان من نه، چنین نیست. هر خوراکی به دستگاه دادید قدرت و شدت و واکنش همراهش بود، همون فلز مورد نظر شما را دوستان عزیز میگیره. دوستان اینجا هم دقت کرده باشید عزیزان من، این هم ادامه برجک ساختمانی در پایین تر از تپه هستش که هنوز دیوارهاش کاملا مشخص ریزش کرده، ولی هنوز ما آثار بسیار بسیار مهمی داریم. ببین دوست من، اینجا سنگ هایی هستن که به صورت خیلی زیبا، الان دقت میکنین تو فیلم هم بهتون نشون میدیم، ببین با چه ظرافتی سنگ های بدنه رو کار کردن. این حالا چند متر عمق داره، ما اینا را تو این پارت توضیح میدیم که ابعاد سازه خالی و ابعاد سازه باردار را چطوری به دست بیارید. و همچنین دوستان عزیزم، جنگلی چیزی که برای شما مهم هستش یکم دقت بیشتره، و طلا هم چون در مناطق مرطوب و مناطق جنگلی بقیه فلزات دچار اکسید میشن و متلاشی میشن، هیچ گونه آسیبی به طلا نمیرسه و به همین دلیل هستش که شما راحت میتونید طلا را پیدا کنید. دوستان با ما باشید در ادامه. عزیزان من، گفتم تو پارتای قبل، بازم میگم، چنانچه دوستان بتونن 4 تا آنتن داشته باشن که از 2 تاش برای پیدا کردن طلا استفاده کنن، از 2 تای دیگه برای پیدا کردن نقره حال و مفرق. حالا 7 جوش شامل حال 2 تاش میشه که شما بهتون گفتم طلا بدین 7 جوش هم احتمال است بگیرید و نقرم بدین میتونین 7 جوش رو بگیرید. پس اگر از لحاظ مالی مکنتتون مالی داره، شاید خرجی نداره دوستان که من بخوام حالا رو مکنت مالی صحبت کنم. شما با نیم گرم طلا میشه اینا رو طلاکاری کنید، نوکشونو و چند جاهاشونو که راحت بتونید طلا رو بزنید، همراه یه خوراک طلا هم بعد تو دست میذارید و 2 تا دیگه هم برای نقره استفاده میکنید. این یک مبحث بود برای دوستانی که علاقمندن که کارشون رو بهتر گسترش بدن. دوست عزیز، ما اینجا اقدام به آنتن گذاری میکنیم که دقیق محیط رو یک بررسی کنیم. دوستان، ما قبل از اینکه بیایم خدمتتون دستگاهمون رو تمیز میکنیم، حالا چه با پارچه که یه ذره نم داشته باشه، چه یه ذره با الکل، ولی نمدار بهتر هستش. دوستان من سعی کنین با آب و خشکشون کنید. دوستان عزیز، ما این سازه رو الان اینجا داریم. سازه هم درون بافت درختی هستش، نامی هستش، قلعه باجگیران اسمش هستش. بالا دستمون تو دل کوه 2 تا چشمه بسیار بسیار مهم داریم دائمی. ساختارهای زیادی داریم، قبرستونایی داریم در پایین دست که الان دوباره رو قبرها هم ابعاد به شما میدیم که چطوری کار کنید. فعلا وارد بحث این سازه میشیم که این سازه را شما چطور باید بزنید. سازه را هم شما با خوراک میتونید بزنید دوست من، هم بدون خوراک. بدون خوراک که بزنید ابعاد سازه را به شما میده، با خوراک که بزنید چنانچه جنسی هم درش باشه هم ابعاد به شما میده، هم نوع جنسی که درونش هست. خب ما الان چون دسترسی داریم به این مکان و دید 360 درجه به اطراف منطقه داره، یعنی یک به اصطلاح میشه گفت اینجا یک مقر دیدبانی بوده. ما دوستان عزیز الان
تقسیم بندی میکنیم شمال جنوب شرق غرب. الان من از طرف غرب به شرق یک دستگاهی میزنم. ببین دوست من، همینطوری که عرض کردم حالا ایستاده یا رو زانو. دوستان عزیز، شما میتونید روی یه زانو بزنید، هم میتونید رو دو زانو، هر کدوم بهتره، بدنتون کشش داره و ریلکس تر هستید. ببین دوستان، اینجا بحث آموزش. دوستان بحث آموزش رو فراموش نکنید. نکات کلیدی داریم، حفاری های بسیار مهم داریم براتون انجام بدین، نکات ریز دیگه ای داریم، نکاتی داریم که واقعا میلیون دلاری هن. دوستان باید درک داشته باشن که یک جمله زندگی آدم رو عوض میکنه به راحتی. ببین دوست من اقدام به یک، چون الان نزدیک قلعه هستم، قاعدتا آدمای حرفه‌ای حالا در این حد میان، ولی آدمایی که اول کارن 5 متر از خود منطقه فاصله میگیرم. و ببین دوست من الان شروع میکنم به زدن خود قلعه با خوراک نقره و بعد رو طلا هم تست میکنم. ببین دوست من علیرغم اینکه این یک آنتن خورده و طبق محاسبات بنده با این همه سال تجربه یک آنتن کافی ای سازه هستش، ولی من جهت اینکه دوستان حرفه‌ای تر عمل کنن مجبورم 4 جهت سازه رو بزنم، بعد ابعاد سازه رو به دست بیارم. شرق به غرب زدیم. من الان همینطور که پی ساختمون رو میبینید تا کجا ادامه داره، من اینجا اقدام به زدن میکنم. ببین دوستان، رو خوراک نقره تا الان چیزی به ما نداد. برمیگردیم 4 جهتمون رو کامل میکنیم. دوست عزیز ببین عزیزم، خب اینجا رو خوراک نقره در 3 جهت چیزی به ما نداد، مونده جهت آخری که دوستان دقت کرده باشید. خب تا اینجا چیزی به ما نداد. حالا بحث میره رو این سازه. حالا فرض بفرما این واقعا جنس داره، حالا ما باید رو طلا هم تست میکنیم. الان میخوایم ما سازه رو بزنیم، ابعاد سازه رو به دست بیاریم. شما هم میتونید الان، چون دیگه اینجا جنس به ما نداد، بدون خوراک شما استفاده میکنید. ببین دوست من خوراک نقرم رو در میارم و در یک جهتی قرار میدم که رو به آنتنم نباشه، میذارم پشت سرم دقیق. و الان ما میخوایم ابعاد این سازه رو در دل یک تپه باستانی در بالاترین ارتفاع ما به دست بیاریم. ببین دوست من، هم شما میتونید از 2 آنتن استفاده کنید. ببین از 2 آنتن که استفاده کنید دوستان، این حرکت اتفاق میفته. ببین دوستان، هیچ گونه قفلی ما نداریم. ببین من همینطور حرکت میکنم. ببین دوستان، همینطور من حرکت میکنم، حرکت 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 حرکت. ببین دوستان، اینجا یه شکستی به من داد. اینجا ما یه سازه خالی از نقره داریم. من رو طلا هنوز تست نکردم. من الان رو نقره بود، نقره‌مو در آوردم، رو 2 آنتن به ما داد. 2 آنتن هم دوباره رو شکست دیوار شما استوب میکنید. دوباره ببینید دوستان، ما رو دیوار هستیم، به هیچ عنوان قفل نداریم. دهنهای آنتن به هم میان ولی چیزی نداریم. ببین دوست من، میایم تا جلو جلو جلو. اجازه بدید اینجا من لیز خوردم دوستان. بله ببین دوست من، اینجا هم یه شکست اینجا به من داد. من دوباره برمیگردم، دوباره به قفل نداریم، میام جلو، میام جلو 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 جلو. ببین دوست من، شکست ما دیوارم مشخصه اینجا هستش. خب حالا در جمع من با 4 جهت باید برای شما چیز کنم. برگردن رو نقطه اولم. ببین دوست من، اینو داشته باش. ببین دوستان، به محض اینکه من میام دستگاه چیز میکنه. حالا اگر میخواین راحت تر باشین، از تک آنتن استفاده میکنید. تک آنتن دست چپ حذف میشه،
بستگی داره چپ دست باشی یا راست دست باشی. ببین من الان روی چون راست دستم با راست حساب. ببین دوست من دقیقاً خط مستقیم رو به من داد. ببین عزیزان من آرام آرام حرکت میکنم، آرام آرام حرکت میکنم. ببین دوستان یکی از آنتن هام حذفه. ببین دوست من دقیق روی دیوار. دوست عزیزم اینجا رو بیا بگیر. خواهش میکنم آقای فیلم بردار اینجا یه نکته هست که باید بگیریم. دقیقاً آخرین پی سنگ دیواره اینجا هستش. دقیقاً ببین ما کجا شکست داد آنتن به ما. خیلی عجیب هستش دوستان. ببین یعنی اصلا میلیمتری به شما سازه میده. حالا من دوباره از اینجا شروع میکنم، مستقیم مسیر مستقیم به من میده، میرم جلو جلو جلو، شکست رو به من داد، برمیگردم رو حالتی که شکست بهم داد. ببین دوستان من الان ببین شکست کامل به من داد، یه زاویه 90 درجه. برمیگردم تو مسیرم، ادامه میدم، ادامه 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 ادامه. ببین دوست من شکست دوباره رو خود سنگا. پس شما هم با دو آنتن هم با تک آنتن میتونید دوست عزیز من اینجا ابعاد سازت رو به دست بیاری. حالا ما رو خوراک طلا هم تست میکنیم که دوستان ببینن. مبحث خیلی کلیدی هستش دوستان، دقت کنید. سازه یا بار داره یا سازه فاقد باره. در هر صورت شما باید دستگاهش بزنید، ابعادشو به دست بیارید. بالاخره شاید یه قطعه سنگ گرون قیمت توش باشه، خب دیگه شما باید سازه رو دقیقاً حساب کنید. الان با این همه سالها، هزاران سالی که چند هزار سالی که از اینجا گذشته، یعنی دقیقاً دازینگ حتی 5 سانت 10 سانت از لبه سنگ رد نمیکنه، مستقیم رو سنگ زاویه 90 درجه شو میشکنه و دازو رو راهنمایی میکنه. دوستان اینجا با ما باشید تا من خوراک طلا رم بدم، اینجا رم با خوراک طلا براتون بزنم. حالا یه بحثی قبل از اینکه برین رو خوراک طلا. ببین بعضی از دوستان میگن آی تماسبی این سازه، ببین این الان سازش مشخصه دیگه. اگه دوست عزیز من یه چند متری فاصله بگیره، سازه کلن دیواراش حتی از کف مشخص. از همون جایی که آی فیلم بردار هستش بگیریم، دیواره های اطراف دیواره بالایی خاک گرفته ولی دیوارها کامل مشخص. خب ما میخوایم عمق این سازه رو بزنیم، هیچ فرقی نداره، عمق سازتون رو بزنید. سازه عمق خوراک باشه، اگه جنس باشه با خوراک میزنیم، ولی وقتی سازه بدون نقره و الان به ما چیزی نداد، گفت نقره نیست، من الان سازه رو میزنم ببینم عمق سازه درونی ما چقدر هستش. ما اینجا سازمون دیوارامون هم معلومه، ما میخوایم یه عمق گیری از سازمون کنیم. وسط سازمون وای میسیم، ابعادی که به ما داد اینجا میشه وسط کارمون. این سنگچینا رو هم میزنیم که شما متوجه بشین. ببین ابعاد کار محیط صخره‌ای هستش به علاوه خاکی، تپه خاکی و صخره‌ای هستش. شما باید یه ریاضی ها حساب کنیم. ما همین چیزی فرمولای ریاضی ها 1.5 متر محیط های دشتی ها با 1.5 متر چیزم اینجا محاسبه کنید که دقیق کلا سرتون نره. حالا اگه مثلا 1.5 متر زد با 1 متر چیز صخره حساب کنیم میشه 2.5 تقسیم بر 2 میشه 1 متر 25 سانت. اینا حضوری ذهنی بهتون میگم، یعنی یک آمار ذهنی بهتون میدم. الان ما میخوایم عمق اینجا رو حساب کنیم. عمق اینجا به دلیل اینکه صخره‌ای و بافت خاکی هستش اینطوری حساب میشه. دوست من اجازه بده. خب دوست عزیزم دقیقا اینجا یک عمق 3 متری به ما داد. حالا ما میایم چیکار میکنیم؟ چون بافتمون این نکته کلیدی از دوست من بگیر که تو عمق کلا سرت نره. اینجا 2.5 زدیم،
2.5 زد. ما 2.5 نمیام رو چیز حساب کنیم، بافت خاک، چون اینجا قاطی هستش. چی کار میکنیم؟ 2 تا 1 متر و 25 سانت حساب میکنیم، نه 2 تا 1 متر و نیم. 3 متر اینجا زده برامون، ولی چون هم صخره‌ای هستش هم بافت خاکی هستش، 2 تا 1 متر و 25 سانت میشه 2 متر و 50 سانت اینجا عمق داره. علیرغم اینکه دستگاه 2 دور زد و 3 متر به ما عمق داد، ما نیم متر باید کم کنیم، میشه 2 متر و نیم. دوستان اینجا با ما باشید. ما اقدام به تعویض خوراک کردیم، طلا میذاریم، چون منطقه‌مون منطقه باستانی هستش. ما طلا میذاریم و خدمت شما عرض کنم چندین بار یه سایش ملایمی هم داشته باشید، البته بعد از تمیز کردن خود دستگاه که ما اینه که داریم خوراک گذاری میکنیم تمیز میکنیم دستگاه. ببین ما چون دیگه الان محیطمون به دستمون اومده، الان محیط تو دست ماست دیگه، ابعاد میدونیم، چون ابعاد دستمونه و رو خوراک نقره زدیم، ما الان اقدام به زدن یک آنتن میکنیم که بفهمیم اینجا طلا داری یا نه. دوستان از سنگ‌های عجیبی استفاده شده، همینطوری که میبینید. دوستان این طلا رو میبینید، این نقره باستان رو میبینید اینجا، این نقره 99% هستش، یعنی بالاترین کیفیت نقره باستان زمان ایلام. این هم طلایی که من الان دادم. خب دوستی که الان میاد خوراک طلا عوض میکنه چه انتظاری داره رو این بزنه؟ ببین دوست عزیز من خوراک دادم، خوراک ما میارم لبه در نزدیکترین حالت پایه به آنتن قرار میدم تو دستم. خب ببین دوست عزیزم، این هم نقره، این برای خودش یه درسه. ببین دوست من، هیچ کنشی نداره مگر اینکه من نقره خوراکم باشه. الان من همین کارا رو نقطه کلیمون انجام میدم. ببین دوست من، میشینم که دوستان آنتنا رو دقیق تر ببینن. من الان با یک آنتن کل شعاع این قلعه، این برجک رو میگیرم. این برجک قلعه نیست. ببین دوست من، ملایم بودن برگشت آنتنا را دقت کنید که بدونید رو به حرفه‌ای پیش میرید. اگه دستتون اینطوری باز بشه، این دیر بیاد یا این زودتر بره، این بعد بیاد، این خطای دازور هستش. دوست من ببین، عین حرکت ماره، یعنی یه ماری تو منطقه شنزار چطور حرکت میکنه، بسیار بسیار آروم. پس دوست عزیز من، ما حالا دوباره همین خوراک نقره رو ببین، همین خوراک نقره رو میبریم میذاریم تو سازمون. اصلا فکر کن الان این تو دل عمق هستش. حالا بماند چیزی که در عمق هستش، دوستان عزیز فراموش نکنید، چیزی که در عمق باستان هستش انرژی بیشتری ساط از خودش میکنه، محیط بیشتری آلوده میکنه، پس پیدا کردنش این آب خوردن هستش. حالا ما این سازه رو نقره‌مون هم اضافه کردیم، خوراک طلا هم الان تو دستمونه. ببین دوست عزیزم، من الان میخوام تست کنم، چیزی نداد، من خوراک طلا نقره‌ام به سازه اضافه کردم. ببین دوست من، باز هیچ واکنشی نشون نداد. دوباره اینم داشته باشید. پس نوع خوراک هستش که شما را به موفقیت میرسون. الان نقره اونجا داریم، بهترین کیفیت نقره 99% هستش. برنج اونجا داریم انداخته، 10 نوع فلز اونجا داریم حداقل، ولی نگرفت فلزات به در نخور منهای خوراک، اصلا بجز خوراکی که به دستتونی چیزی پیدا نکنه. طلا دادی طلا، نقره دادی نقره. اینی که دوستان میگه من طلا دادم یه یونیزت، دوست عزیز من شما محاسبه واکنشاتون متاسفانه مشکل داره، وگرنه شما باید در ثانیه‌ای متوجه بشید که اینی که دستگاه شما واکنش نشون داد مال نیست، بلکه یک شیء کاذب یا یک فضای خالی یا یک چارچوب باستانی، یه سازه زیر هستش. دوستان عزیزم، همینطور که دیدید ما از 2 خوراک، هم طلا هم نقره اینجا الان استفاده داریم کردیم و چیزی هم اینجا به ما نداد. این سازه خالی هستش دوستان. بحث آموزش هستش. محیط های جنگلی و
گولتون نزنه بگه ریشه درخت هستش. دنیای ریشه درخت، میلیاردها درخت، میلیون ها درخت الان اینجا دور تا دور اطراف ما توی این قلعه باستانی، توی این مناطق باستانی هستش. ولی من الان ببین، من خود نقره رو میذارم پشت سرم، من میخوام این تپه رو به جلوی ما با طلا هم بزنم، چه اشکال داره؟ این همه درخت هست، این همه فضا هست. ببین دوست عزیز بیا، من میشینم که شما راحت تر. اما اصلا این تپه رو با کل درخت ها میخوام بزنم. ببین دوست من، برای دازینگ اصلا مهم نیست، قربونت برم. دازینگ اصلا چیزی براش مهم نیست. درخت رو بروش باشه، صخره رو بروش باشه، آب باشه، ارتفاع باشه. این دستگاه بر همه چیز غلبه میکنه. یعنی با سرعت ترین و با قدرت ترین دستگاه حال حاضر جهان پیش افراد حرفه‌ای دازینگ هستش. چه دستگاهی قدرت داری بین این همه سنگلاخ و بین این همه سازه باستانی و بین این همه ریشه درخت از هر نوع درختی که شما حساب کنید، از هر نمونه مواد معدنی اینجا هست، در کمتر از 5 دقیقه یه منطقه یا به شما بده و آنالیز کنه، لوکیشن به شما بده که جنس داره یا اصلا چیزی نداره. شما یه دستگاهی بگید چنین قدرتی داشته باشه و در کمترین فاصله زمانی شما را از اون محیط چیز کنه، تمام اطلاعات را بتون بده که آیا بار داره یا بار نداره. پس دوستان عزیز، محیط های جنگلی به دلیل رطوبت بالاشون رو تمام فلزات، رو نقره تاثیر داره، رو مس، مفرق، خود حتی یه ذره هم رو افجوش کمی تاثیر داره، ولی روی بقیه همه چیز اکسید میکنه، حتی نقره درجه ایکا. ولی روی طلا هیچ گونه عکس العملی محیط های مرطوب نداره. دلیلی هم که در محیط مثل شمال کشور، مثل خیلی از جاها از طلا استفاده کردن به دلیل رطوبت بالا بوده. دوستان عزیزم این نکته رو رعایت کنید، چون رطوبت بالا بوده اون تمدن قدیم یک فهم و شعور بسیار بالایی داشته که میدونسته طبیعت چه واکنشی روی مواد داره، پس میمده از طلا استفاده میکرده. خیلی الان طلا پراکنده همه جای ایران هست، ولی چون رطوبت شمال زیاده، مناطق جنگلی شمال، زاگرس اینا رطوبت دارن، طلاها به هیچ عنوان هم حجم بیشتری طلا گیر میاد، هم طلا آسیب نمیبینه، هم بهترین نکته‌ای که خدمت دوستان عرض کنم دوست عزیز این هستش که پیدا کردن طلا در محیط‌های که دیگر فلزات آسیب میبینن، رطوبت زیاد هستش، چون آسیبی نمیبینه پیدا کردنش بسیار راحت تر هستش. دوستان با ما باشید عزیزان. راهان گلم، سازه را که میبینید درخت بلوط هر دو طرف سازه، یعنی میشه بگی از دل سازه رشد کرده و اومده بیرون. حالا ریشه اون درخت حاوی خیلی مواد معدنی و چیزایی هست که حالا یه عده میگن آقا رو دستگاه تاثیر داره. داداش من، وقتی شما طلا بدی، طلا که تو بافت درخت نیست که به شما آمار بده، یا نقره بدی، نقره که نیست به شما آمار بده. شما 2 تا فلز نجیب دارید، طلا، نقره، لا پلاتین هم به صورت کلوخه تو طبیعت هستش. یا میبینی شما حین قدم زدن اصلا 1 کیلو، نیم کیلو، 200 گرم پلاتین خام میبینی، یا همین طلای خام. طلا فلز آزادی هستش. ببین دوست من الان اقدام میکنم این سازه به این بزرگی، این سازه رو اینجا دقت کنین دوستان من، خود این سازه، من رو طلا الان این سازه رو میزنم، سازه به این بزرگی، درخت، انواع درخت، چندین نمونه درخت بغل سازه رشد کرده. ببین عزیز من، اینجا من با میستم میخوام سازه رو بزنم. ببین دوست من واکنشی نمیبینم که ریشه درخت بخواد به من واکنش نشون بده، یا مواد معدنی بخواد به من واکنش نشون بده. این ورم میزنم و این بار خوراک طلا تو دستم هستش و میخوام ابعاد این سازه رو بگیرم.
این سازه در همه. کی میتونه حدس بزنه این سازه چند در چنده؟ چون ریزش کرده. ولی من الان چون خوراک طلا دادیم و چیزی توش نبود، هم با خوراک میشه سازه رو زد، هم بدون خوراک میشه سازه رو زد. حالا ببینین ما حذف میکنیم چیزامون رو، طلا و نقرمون رو، میخوایم سازمون رو بزنیم. ما میخوایم ببینیم سازه، حالا برعکس اون سری از شرق به غرب اومدیم، الان میخوایم از غرب به شرق این سازمون رو ما میخوایم ببینیم سازه چطوریه. اگه الان رو دوربین دقیق باشه، من از سازه فاصله گرفتم، ببین ابعاد سازه رو اینجا به من میده. از دوست فیلمبردار خواهش میکنم پشت سر من بگیره. ببین من از دیوار سازه فاصله گرفتم، ببین عمدی، من عمدی از دیوار سازه فاصله گرفتم. ببین دوست من میگه دیواره اینجاست، خودتو در راستای دیوار قرار بده. اینجا خودش اومد سازه رو اینجا به من داد. پس من بلند میشم، رو خطی که به من داد اقدام به آرام راه رفتن میکنم. ببین دوستان هنوز من دقیق روی دیوار سازه هستم، سازه‌ای که معلوم نیست چقدر، چند متر در چند متر بوده. ببین دوست عزیزم سازه تا کجا میاد دوست من. ببین دوست من اینجا دیوار سازه شکسته. یه خواهشی میکنم همینجا یه نور یه زوم کنه دوستمون از نزدیک فیلم ها بگیره. ببین دیوار سازه از والله ما اولین بار اومدیم اینجا. ببین دیوار سازه تا کجا اومده، دقیق سنگ های تراش خورده، سازه با این همه سنگ، با این همه تپه سنگی و در هم ابعاد سازه رو از کجا به کجا به ما داده. یعنی میشه حساب کرد تقریبا طول سازه بین 8 تا 10 متر حالا طولشه. حالا ما عرض اینجا ما یه شکست به ما داد دوستان. ببینید من برمیگردم روی شکست دیوار رو میبینید دقیقا اینجا شکست داد. ببین دوست من برگردم، نکته عجیبی است، این نکته خیلی ظریفه دوستان. ببینید دوست من دقیق اومد روی دیوار. ببین این دیوار شوخی نیست دوست عزیز من. به من میگه آقا مسیرت اینه. من الان رو مسیر راه میرم جلوتر یه درختی جلوم از رد کنم. ببین دوست عزیز من اینجا شکست به من داد. ببین دوست عزیزم زیر این درخت زالزالک قدیمی که هزاران سال عمر داره اینجا، ببین دوست من یه شکست، یه زاویه 90 درجه به من داد، گفت برگرد دیگه جلوتر نرو. خب من الان شروع میکنم به راه رفتن تو مسیر اصلی، میام بالا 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 بالا. ببین دوست من دقیقاً یعنی سازر اینجا به من داد شکست تا. ببینید دوستان دقیق درخت بالایی لب سازه رو دیوار سبز شده، درخت پایینی تو ساز است. پس ما الان بخوایم متراژ حساب کنیم، این 1 متر 2 متر 3 متر 4 متر 5 متر 5 متر و نیم عرض سازمونه، در 8 متر الی 9 متر طول سازمونه، یعنی یک اتاقک بسیار بزرگ. دوستان عزیز دقت کنید خواهشاً، اول با خوراک میزنید، وقتی با خوراک زدید و دیدید اگه بار داد که بهتر تبریک عرض میکنیم، اگه بار نداد ابعاد سازتون رو مشخص کنید. فقط مونده یه عمق گیری. دوست عزیز من میخوام اینجا یه عمق گیری کنم. الان اینجا وسط سازه ماست، من الان اینجا یه عمق گیری هم میکنم. ببین دوست عزیزم، ببین عزیز دلم، این 2 دور کامل، 2.5 دور یعنی 3 متر و 75 سانت. ما 70 سانتشو کم میکنیم دوستان. اینجا 3 متر سازه هست که ما بریم پایین، درون یک اتاق 8 در 3.5 3 قرار میگیریم، 3.5 در 9 اینطوری حساب کنید دوستان من. نکات کلیدی است، با ما باشید دوستان. همراهان عزیزم همینطور که اینجا مشاهده میکنید
تخت سنگ های قبر هستش که تخت سنگ های فوق العاده تراش داده، عین لیزر یعنی تراش دادن. این قبر رو حالا یا به دلیل واهی یا حالا نمیتونیم بگیم اومدن اینجا باز کردن. ما رو 2 خوراک الان اینجا دستگاه میزنیم که ببینیم دوستان اینجا آیا درست کار کردن، جنسی بردن یا جنسی درون خاک ها اینجا به جا مونده یا نمونده. ما ابتدای کار خوراک طلا چیز میکنیم، چون طلا واقعا هم قیمت داره هم جزء اولین ها حساب میشه. ببین دوست من، چون این یک تک قبره دیگه نمیخواد شما از 4 جهت بزنید، یه فاصله چندین متری رو رعایت میکنید. دوست من ببین ما الان نقره جلومون هست، برنج جلومون هست، اینا رو عمدن گذاشتیم جلومون، قبرم جلومون هست، ما همه رو با یه آنتن میخوایم اینجا بزنیم. دوستان دقت کنین رو واکنش آنتنا. میخوایم ببینیم دوستانی که حالا سالیان پیش اینجا زدن آیا چیزی، شاید یه جنسی پیششون رفته باشه تو خاکاشات، بالاخره به هر دلیلی ببینین حفاری به چه دلیل اینجا زده شده. دوستان عزیز دقت کنید، محیط هم جنگلی هستش دوستان. ببین دوست من هیچ گونه واکنشی نداره. حتی خاکایی که بیرون ریختن، آیا این خاکایی که بیرون ریختن احتمال هست شیئی چیزی توشون حالا تو دلش هم میان حفاری میکنن یا روز، آیا امکانش هست چیزی رفته باشه بیرون؟ ببین دوست من هیچ گونه آثاری از طلا تو این قبر نیست. ما طلامون رو عمدن میذاریم تو مسیر کارمون که دوستان یاد بگیرن، قاطی نکنن بگی ما نقره دادیم طلا. این طلا میندازم اینجا، اینم پایه های جدید مثلا برنجمون. خب ما میایم از خوراک نقرمون هم استفاده میکنیم. دوستان اینا همه بحث آموزشی هستش. دوستان ما اگر این داریم میزنیم بحث حرفه‌ای‌گری هستش. ما شاید یه فرمولا یا بتونیم محاسبه کنیم که دوستان نیاز به تمرین زیادی دارن، همه رو براتون میگیم از 0 تا 100. ببین دوست من الان ما رو نقره میزنیم، چیزی نیست. من نقره رو چیزم سوار کردم، رو انگشت دیگه هم، ولی الان میارم که دوستان بهتر حضور ذهن داشته باشن. رو خود شستم، ببین رو خود چیز یه دقت کنید. طلا داریم، انواع فلز داریم، تپه خاکی هم که دوستان ریختن بیرون. ببین دوستان ما یه نتیجه گیری میکنیم، احتمال 85% این حفاری آماتوری بوده. یک حفاری بوده که خدمت دوستان عرض کنم به صورت آماتور زدن. دوستان عزیز اینجا دقت کنید، یه قبر سالم اینجا داریم، سنگاش مشخصه. اگه دقت کنیم دوستان بحث آشنایی هستش. دوستان من بحث آشنایی هستش با محیط‌های جنگلی و نقاطی که در محیط‌های جنگلی هستش. ببین دوستان سازمون مشخصه، سازه کاملا مشخصه، دست نخورده هم هستش. حالا اینجا یه 2 تا یه فشاری با دیلم یا هر چیزی اینجا آوردن، ولی خب سازه مشخصی هستش. من یک دستگاه اینجا با طلا میزنم. ببین دوست عزیز من این سایه که سنگاش هم هیچ تکونی نخورده، سنگاش سر جاشون مونده و من یکی اینو میزنم یکی هم اینو. حالا شاید 2 تا قبر باشه، شاید یک قبر، ولی بغل قلعه های نظامی هستن. حالا این قبرها چرا اینجا هستن؟ به 1001 دلیل. ببین دوست عزیزم واکنش اینجا نداریم. دوست من اینجا رو هم داشته باش عزیزم، واکنشی نداریم. ببین اگه دید من، اگه ذهن من قرار منو ببره اونجا که یک قبری در 20 متری من تخلیه شده، حالا آیا راست آیا دروغ، ذهن من اگه منو بخواد بیارید اینجا بگی اینجا بار داره، جنس داره، خب ذهن تاثیر میذاره. من هیچ تاثیری روم دستگاه دازینگ نداره، من کار خودم رو میکنم. من رو طلا زدم نبود،
یکی دیگه هم دوباره در یک زاویه‌ای وامیستن. ببین زاویه‌تون هم خیلی مهم. بعضی موقع شما با یک آنتن میتونید هدفهای خطی پشت سرم. الان من زاویه ما تغییر دادم، دو هدف در یک راستا هستن. ببین الان من هر دو هدف با یک خوراک دوستان زدم، این ورم بزنم. ببین دوستان خالیان، قبر هستن ولی قبرهای دوستان عزیزم خالی، فاقد جنس. حالا چون فاقد جنسن ما هم این کار کردیم، یک بار دیگه هم رو نقره میزنیم. چون دوتاش توی مسیر هستن ما خوراکمون رو عوض میکنیم، توی خطی نقره هم میزنیم که دیگه خیالمون راحت بشه ببینیم سازهامون چیزی داره یا نداره. ببین عزیز من، به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی این منطقه خالی از فلز طلا و نقره هستش. نشانهای خوبی داره، قلعه باستانی داره، قلعه برجک نگهبانی داره، اتاقک های جالبی داره، ولی خب فاقد اشیاء ارزشمند. ما رو طلا و نقره زدیم و متوجه شدیم که اینجا باری نداره. دوستان من فقط خواهش میکنم حتی اگر زیباترین بنای باستانی رو دیدید که تو چشم میزنه، 100% نباید رو دیدگاه شما، رو کنش و واکنش دازینگ تاثیر داشته باشه. عزیزان من همینطور که اشاره کردم چشمهای زیادی هستن بالا که ما انشالله یه قبرایی هم هستن، حتما اقدام به زدن میکنیم بازم اونجا، چه 100% بین این همه قبر بالاخره قبرایی هست که اشیایی داشته باشن. نشون میدیم به دوستان که چطوری به هدف بزنن و چطوری روی مکانی که باردار هستش هم تکنیکا را اجرا کنن هم به بار برسن. وقتی میگیم درون یک سازه‌ای نیست، وقتی میگیم درون یک سازه‌ای هست بدونید که قطع به یقین هست. که اینم تو پارتای بعدی دوستان عزیز براتون 100% به نمایش میذاریم و امیدواریم شما حرفه‌ای مطالبا بگیرید. دوستان همینطور که گفتم جنگل باشه، دشت باشه، صحرای برهوت باشه، نمیدونم شهر سوخته سیستان و کرمان باشه یا مناطق خوزستان و حاشیه‌های زاگرس و چی بگم مردشت شیراز، فیروزآباد، هر جایی که شما مد نظرتونه، تپه‌های سیل که کاشان. ببین دوست من دازور براش فرقی نداره. دازور قدرت اینو داره که شیء سالم رو به شما تحویل بده، نه اکسید به شما تحویل بده، نه نمیدونم ذرات تونل و سازه به شما تحویل بده. چون من تازه دیگه سازه رو برای شما کامل شرح دادم که چطوری سازه رو باید بگیرید و سازه بدون بار چی است، سازه با بار چی است. دوستان عزیزم نکات و تکنیک ها رو رعایت کنید. عزیزان من ما پارت های ویژه‌ای پشت سر هم داریم که خدمتتون میذاریم و یک بقولی شاید تونستیم هم یه توربو شارژ هم به کار دازینگ اضاف کنیم که دوستان بیشتر با قدرتش آشناتر بشن و قدرتش هم یه لول ببریم بالا. فعلا بحث های آموزشی هستش و الان دیگه رو به حرفه‌ای داریم پیش میریم. دوستان عزیز با ما باشید. دوستان همراه گلن کارمون رو در یک محیط باستانی به پایان میرسونیم. دیوارها کامل مشخص. فقط خواستم بهتون بگم درختی یا هر نمونه درختی چه تو شمال کشور چه تو جنوب کشور، اینه که یونش میخواد رو کار شما، مواد معدنیش رو کار شما تاثیر بذاره، تحت شرایطی به این مسائل و به این حواشی گوش ندید. دوست عزیز من شما خوراکی که میدید همون خوراک ها میگیرید در حد بالاتر. شاید این خوراکتون باشه 1 تن طلا در بیارید، شاید 1 گرم در بیارید. نقره دادی شاید 1 گرم، شاید 1 تن. دوست عزیز من اینا رو تو ذهنتون چیز کنید. همونطور که میبینید درخت وسط سازه باستانی هستش. درخت دیگه حداقل 1000 سال از عمرش میگذره. درون یک
برج که یا یک ساختمان 8-9 در 3-4 متری سبز شده، رشد کرده. انواع درخت ها اینجا داریم. پس دوستان عزیزان من، این نکات ریز رو به خاطر بسپارید. در پارت های بعدی با ما باشید. از حمایت های شدیدتون هم سپاس گذاریم. سابسکرایب یادتون نره، کانالم به دیگران معرفی کنید. جهت آموزش حرفه‌ای در سطح جهان برای اولین بار، در هیچ جای جهان کسی نمیتونه به این شکل دازینگ آموزش بده. هزاران دلیلم پشتش دارم که یکی یکی خدمتتون عرض میکنم. مانا و پایدار باشید و تحت هیچ شرایطی ذهنتون نمیدونن یون چی کار کرد، تونل چی کار کرد، درخت چی کار کرد، مواد معدنی چی کار، اینا نره. همینطور که امروز توی آزمایش دیدیم، من روبروم خوراک گذاشتم و هر خوراکی دیگر رو رد میکرد. عزیزان خیلی دوستتون داریم، مواظب خودتون باشین. در تلگرام خدمتون هستیم، تماساتون رو یک به یک پاسخ بدین. چون کانال شلوغ هستش، اگه بعضی مواقع بعضی از سوالات رو دیر جواب میدیم ببخشین، حتما جواب میدیم. دوستتون داریم. مانا و پایدار باشید.